همیشه تو جمع‌ها بحث میشه که زن بیشتر لذت میبره یا مرد، اما تحقیقات روانشناسی یک چیز دیگه میگه. به نظر جواب قطعی و واقعی این سوال چیه؟ سلام، مریم امیدی‌فر هستم، یک روانشناس. ممنونم که کنارمون هستی و به زندگیت اهمیت میدی. برای گرفتن جواب سوال همراه من باش. بعضی وقتا توی رابطه‌های عاطفی و زناشویی یک سوال قدیمی اما همیشه جذاب مثل یک راز میاد وسط. اینکه تو رابطه جنسی واقعاً زن بیشتر لذت میبره یا مرد؟ وقتی به زندگی روزمره نگاه میکنیم خیلی از زن و شوهرها تجربه‌های متفاوتی رو دارن. یکی از دوستانمون میگفت همسرش همیشه فکر میکنه چون اون زودتر به اورگاسم میرسه پس بیشتر لذت میبره، اما خودش حس میکنه تازه بعد از تموم شدن رابطه تازه بدنش گرم شده و هنوز هم خیلی ظرفیت داشته. اینجا میفهمیم که لذت فقط به سرعت یا زمان رسیدن به اوج ربط نداره، بلکه به کیفیت لمس، صمیمیت و حتی افکار لحظه‌ای آدم بستگی داره. یه خانم متأهلی میگفت برای من مهمترین لذت توی رابطه رسیدن به اورگاسم نیستش، بلکه به حس نزدیکی، امنیت و آرامشی برمیگرده که تو اون لحظه تجربه میکنم. همین نگاه نشون میده که تعریف لذت برای زن و مرد میتونه کاملا متفاوت باشه. یه نکته خیلی جالب اینه که خیلی از مردا تو رابطه فقط دنبال تخلیه سریع انرژی هن و همین باعث میشه که تصور کنن لذت بیشتری رو بردن، در حالی که زنها اغلب دنبال یه سفر طولانی تر، عمیق تر هستن. به قول زیگموند فروید، پدر روانکاوی، لذت جنسی زن پیچیده تر از مرده و به عوامل روانی، عاطفی و حتی فرهنگی گره خورده. وقتی یک مرد از نظر بدنی خیلی راحت به اوج میرسه شاید فکر کنه برده، اما واقعیت اینه که اون اوج کوتاه خیلی وقتا عمق و کیفیت لذت زن رو نداره. حالا بذارید با یک مثال ملموس بهتون بگم. فرض کنید مرد مثل یک کبریت میمونه که با یک جرقه سریع روشن میشه و خاموش میشه، اما زن مثل یک شمعه که کم کم روشن میشه و گرم میشه و میتونه مدت طولانی تری نور و گرما بده. همین تفاوت باعث شده خیلی از زنها وقتی بعد از رابطه حس میکنن هنوز چیزی کم بوده ناراضی بشن. یا آقای متأهلی میگفت همیشه فکر میکرد همسرش بیمیل شده چون بعد از رابطه باز هم ساکته، تا اینکه متوجه شدش همسرش اصلاً به اون مرحله‌ای که خودش رسیده نرسیده بود. اینجا اون یاد گرفت که رابطه فقط مسابقه سرعت نیست، بلکه باید به تفاوت‌های زن و مرد توجه بشه. مطمئن هستم تا اینجای ویدیو کنارمون هستی، پس لطفاً ساب و لایک و زنگوله یادتون نره. یه پیام قشنگم برام بذارید، چون پیاماتون برای من مثل بنزینیه که چراغ این کانال رو روشن نگه میداره و کلی خوشحالم میکنه. برای نکات بیشتر و حرفای صمیمی‌تر حتما توی اینستاگرام هم دنبالم کنید، لینک رو براتون گذاشتم. عزیزای من، کمی شما به این نکات فکر بکنید تا من هم کمی نوشیدنی بخورم. دو روانشناس به نامهای ویلیام مسرز و ویرجینیا جانسون که سالها روی پاسخ جنسی برای زن و مرد تحقیق کردن نشون دادن که زنها از نظر بیولوژیکی میتونن چندین بار پشت سر هم به اورگاسم برسن،
چیزی که برای مردا تقریباً غیر ممکنه. همین یافته ها دنیا رو تکون داد، چون قبل از اون خیلیا فکر میکردن زنها فقط برای تولید مثل ساخته شدن و لذتشون اهمیت نداره. اما تحقیقات این دو نفر ثابت کرد زنها نه تنها لذت میبرن، بلکه حتی ظرفیت لذتشون از مردا هم بیشتره. فقط باید فرصت و شرایط مناسب رو داشته باشن. یه مسئله دیگه اینه که باورای فرهنگی هم خیلی روی تجربه لذت تأثیر میذاره. خیلی از زنها به خاطر تربیت یا قضاوت اجتماعی خودشون رو محدود میکنن و حتی موقع لذت بردن احساس گناه میکنن. این همون چیزیه که هورنای روانشناس بزرگ خیلی بهش اشاره میکنه. اینکه جامعه نگاه زن به بدن و میل جنسی خودش رو شکل میده و خیلی وقتا زنها یاد میگیرن میلشون رو پنهون کنن. متاسفانه وقتی زنی یاد گرفته باشه که ابراز میلش عیب حساب میشه، چطور میتونه آزادانه لذت ببره؟ پس اینجاست که میبینیم گاهی لذت زن نه به خاطر توانایی جسمی، بلکه به خاطر فشارهای روانی و فرهنگی سرکوب میشه. اما برعکس مردا بیشتر مجاز بودن میلشون رو نشون بدن و همین باعث شده که تجربه لذتشون آشکارتر باشه. البته این آشکار بودن همیشه به معنای بیشتر بودن نیست. خیلی از مردا بعد از رابطه احساس خالی شدن میکنن، در حالی که زنها حس پر شدن و عمیق‌تر شدن میکنن. یه خانمی تعریف میکرد که برای اون لذت رابطه مثل یه غذای خوشمزه است که هرچی طولانی تر و آرامتر خورده بشه بیشتر مزش میمونه، در حالی که همسرش مثل کسی که لقمه رو سریع قورت میده. همین تشبیه ساده نشون میده لذت فقط در رسیدن به پایان نیست، بلکه در مسیر هم هست. حالا بذارید یک نگاه عمیق‌تر هم داشته باشیم. تحقیقات نوروساینس نشون داده وقتی زنها به اوج میرسن، بخش‌های بیشتری از مغزشون فعال میشه، از جمله مراکز مرتبط با حافظه، احساسات و حتی خلاقیت، در حالی که تو مردا بیشتر نواحی مرتبط با رهایی تنش درشون فعال میشه. این یعنی برای زنها ارگاسم تجربه‌ای چند لایه و عمیق تره، در حالی که برای مردا بیشتر یه رهایی آنی و سریع محسوب میشه. همین تفاوت نشون میده که شاید لذت زنها نه تنها بیشتر بلکه پیچیده تر و با کیفیت تر هم باشه. بریم یه پیام بازرگانی با هم ببینیم. 3 پلیلیست فوق‌العاده براتون آماده کردم: شناخت زنان، شناخت مردان و درک زن و مرد. تو هر پلیلیست ویدیوهای کاربردی و مفید گذاشتم که میتونید ویدیو رو بر حسب نیازتون انتخاب بکنید و ببینید. بعد نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. اما چرا خیلی وقتا زنها کمتر از مردا گزارش لذت رو میکنن؟ دلیلش اینه که مردا سریعتر تحریک میشن و به نتیجه میرسن، اما زنها نیاز به پیشنوازی، ارتباط عاطفی و احساس امنیت رو دارن. وقتی این شرایط فراهم نشه، طبیعیه که زن حس کنه لذتش کمتر بوده. اینو جان بالبی نظریه پرداز دلبستگی هم تاکید میکنه. پیوند عاطفی و حس امنیت اساس تجربه های عمیقه. یعنی وقتی یه زن حس کنه واقعا دوست داشتنی و امنه، بدنش خیلی راحت تر باز میشه و لذتش چند برابر میشه.
یه مثال واقعی بزنم. یه خانمی میگفت وقتی همسرش با عشق و صمیمیت پیشنوازیش میکنه لذت رابطه براش چند برابر میشه، اما وقتی فقط مکانیکی رفتار میکنه حتی اگر به ارگاسم برسه هم لذت خاصی رو نداره. این یعنی لذت زنها خیلی وابسته به کیفیت رابطه است، نه فقط عمل جنسی. مردا هم وقتی یاد بگیرن که رابطه فقط جسمی نیست بلکه روحی و عاطفی هم هست، خودشون هم لذت بیشتری رو میبرن. پس اگه بخوام جواب شفاف رو بدم نمیشه گفت زن یا مرد کدومشون بیشتر لذت میبرن، چون تعریف لذت متفاوته. مردا سریعتر، کوتاه‌تر و آشکارتر لذت میبرن، زنها عمیق‌تر و طولانی‌تر و چند لایه‌تر هستش. اما وقتی شرایط مناسب باشه ظرفیت زن برای تجربه لذت هم از مردا بیشتره. اینو هم علم تایید میکنه، هم تجربه های زوجهای زیادی. در نهایت چیزی که باید یادمون بمونه اینه که لذت جنسی یک رقابت نیست که چه کسی بیشتر برده. مهم نیست، مهم اینه که دو نفر کنار هم یک سفر لذت بخش رو تجربه کنن. هرچی شناخت مرد از زن بیشتر و شناخت زن از مرد بیشتر باشه تجربه مشترک هر دوشون بیشتر میشه و هر دو برندن. پس جواب این سوال که زن بیشتر لذت برده یا مرد ساده نیست. زنها ظرفیت عمیق‌تر، طولانی‌تری رو دارن، مردا سریع‌تر و کوتاه‌تر. مهم اینه که تو رابطه هر دو همدیگر رو درک کنن تا لذت مشترک بسازن. اگه میخواین جواب خیلی از سوالای ذهنیتون رو پیدا کنید حتما یه سر به پلیلیست ها بزنید. شناخت زنان، شناخت مردان و همینطور درک زن و مرد. هر کدوم از پلیلیست ها کلی ویدیوهای کاربردی توشون هست که حتما میتونید ببینید. یادتون نره سابسکرایب بکنید، زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جدیدم رو از دست ندید. برام یه پیام پر انرژی و قشنگم بذارید که بخونم و انرژی بگیرم و حتما تو اینستاگرامم دنبالم کنید تا هر روز نکته‌های تازه، کوتاه و کاربردی رو با هم یاد بگیریم.